اومدیم که جذاب ترین تفنگ‌های ترک رو بررسی کنیم که تا رنج 40 تا 50 میلیونه که امروز 30 مهر ماهه. خب این تفنگ از برند کرال مدل مورتاله. مثل همیشه از قنداق شروع میکنیم تا نوک لوله. خب قنداق این تفنگ دزل تاکتیکاله و قابلیت جمع و بسته شدن داره و وقتی که جمع میشه کاملا حالت بولپاپ میگیره و خیلی کوچیک میشه و کاملا شما میتونید باش هدفها رو بزنید حتی از فضای بسته. خب این قنداق یه پدگونه داره که قابل تنظیمه که خیلی نکته مهمیه که همچین قنداق تاکتیکالی طراحی کردم با این کیفیتش واقعا خوبه و این جمع باز کردنش به هیچ عنوان من تا حالا ندیدم خرابی داشته باشه. تو این قسمت خیلی ها دیدم که وقتی می‌خواستن این تفنگ رو بخرن این مورتال یا دزل رو گفتن که این قنداقش احتمال خرابی داره، ولی اصلا اینطوری نیست. اصلا شک به دلتون راه ندید. من تا حالا یه موردم ندیدم که این جمع باز شدنش یا قفل شدنش موردی براش پیش بیاد. خب میرسیم به اهرم تنظیم فایر و سیفش که حتما دوستان وقتی با تفنگ کاری ندارید ببرید رو سیف که کاملا ایمن باشه این تفنگ و اتفاقی خدای نکرده پیش نیاد. حواستون نمیشه یه موقع ساچمه داخلش میمونه و شما خشابو در میارید به خیال اینکه داخلش هیچ ساچمه ای نیست و یه موقع حادثه پیش میاد. خب جاشو خیلی خوب قرار دادن، چون وقتی میذارید رو سیف حرکت میکنید و حالا میخواد یه موقع تیراندازی کنید سریع بهش دسترسی دارید. خب میرسیم به گلنگدنش این تفنگ دزله و کاملا قفل میشه. گلنگدن کاملا جذاب و محکم و با کیفیت، خیلی کیفیت خوبی داره. اینجا یه ریل 22 داریم برای نصب دوربین که همونطور که میبینید دوربین نصب شده روش، دوربین اشتاینره و این دوربین هم با زیر 10 میلیون که بهترین انتخابای FFV و میرسیم به اینکه 200 بار کاری مخزنش و اینجا 2 تا جای خالی داریم. اینقدر این تفنگ جای صحبت داره که موندم الان رسیدم به وسط تفنگ کدوم قسمتشو به شما بگم. 2 تا جای خالی داریم این قسمت که تو اولین نگاه به خودتون میپرسید که این 2 تا جای خالی برای چی میتونه باشه. یعنی هر کی ببینه این سوالو داره که چه طراحی بدی، چرا این 2 تا رو خالی کردن. این قسمت برای گذاشتن خشاباتونه. شما میتونید یه خشاب نصب کنید یا اصلا 2 تا خشاباتون رو بذارید این پایین، خشاباتون رو نذارید روی تفنگ و خیلی خوب طراحی شده این قسمتش. از این قسمت خشاب میخوره این تفنگ. اینجا پیچ تنظیم قدرت رو داریم که تو رنج 40 تا 50 میلیون واقعا این یه آپشن خیلی خوبیه. این تفنگ مورتال کارت داره با کارت وزارت دفاع که 35 ژول تا 38 ژول قدرت داره و اینجا یه ریل 11 داریم که پایین نصب شده و لوله این تفنگ لوله 40. لوله این تفنگ رو 2 نوعه، یه لوله 60 داریم یه لوله 40 که من لوله 40 رو باز نظر شخصی بیشتر دوست دارم. از این قسمت هم قابلیت نصب سایلنسر داره، میتونید باز کنید و سایلنسر نصب کنید. و یک نکته‌ای که داره این تفنگ طراحی دور مخزنش خیلی جذاب کرده کارو که اصلا معلوم نیست این یه تفنگ PCPه و خیلی جذاب شده. واقعا من این قسمت رو دوست دارم، طراحی خیلی جذابی داره. دسته این تفنگ دسته زاویه داره که کاملا راحته و یه عرقگیرم دورش طراحی شده که به هیچ عنوان عرق نمیکنه دستتون. ماشش هم قابل تنظیمه. از زیرم یه شکاف دادن که
تو مدل M4 M3 همچین چیزی نبوده. FX تا حالا انجام نداده بوده برای تنظیم ماشه. وقتی تنظیم ماشه داریم یه ذره اون دید اون پایین کمه و با این شکافی که دادن این زیر دیگه خیلی اون دیده بازتر شده که تو مدل M4 اومدن اینو اضافه کردن شرکت FX. و نکته‌ای که مونده باشه تو این تفنگ نمونده و کامل بهتون توضیح دادم. امیدوارم که از این تفنگ خوشتون اومده باشه. لطفا نظراتتون رو بهم بگید و حتما پیج یوتیوبمون رو سابسکرایب کنید، لایک کنید و به ما کلی انرژی بدید که تمام تفنگا رو تا اونجایتون بررسی کنیم و همه لذت ببریم از این تفنگای جذاب.